پیامبر صلی الله علیه وسلم در مکه، در مدینه، وقتی که مشکلی پیش می آمد، کسوف می شد، دگرگونی در جریان طبیعت پیش می آمد، صدا می زد الصلاة جامعه، پناه ببرید به نماز، اونقدر نماز طولانی بخوانید تا کسوف برطرف بشود. سوره بقره. اونقدر نماز طولانی بخوانید تا کسوف برطرف نشده به نماز پناه ببرید. اگر خسوف میشد به نماز پناه میبرید. اگر قحطی و بارندگی نمیشد الصلاة جامعه، نماز استسقا. حتی حیوانات هم، گله های حیوان و بچه های خردسال با پای برهنه با لباسی کهنه به عیدگاه میرفتن خارج از شهر و بعد میگفت خدایا اگر ما بزرگترا گناهکاریم، به خاطر این اطفال معصوم و این چارپایان ما را رحم کن، به ما باران بده. وقتی که مصیبت و مشکلات زیاد میشد و بلاها، دستور میداد تو هر 5 نماز صبح و ظهر و عصر و مغرب و عشا، تو هر 5 نماز قنوت بخوانن. تو هر 5 نماز قنوت بخوانن تا بلا رفع بشود.